واقعا حالم به هم میخوره از این دهن لقی های فردوسی. 30 سال نشستی شعر گفتی، نخود تو دهنت خیس نمیخوره. تحمیریسی دیوند کاپ ان تقدیم شما. بذار من میخوام یه تعلیقی ایجاد کنم. چه گفتی به فردوسی پاکزاد؟ بران حرف بیهودت ننگ باد، زبانت شود طعمه نیش مار، به چشم بدت لعنت بیشمار. تمسخر اگر خوبه خود هم بکش، تو آن کاپ سرریز را سر بکش. در اندیشت به از این نگذرد، که توهین به او میکنی بی خرد. شناسنامه پارسی است بیدرنگ، که آوازش رفته تا به فرنگ. به دشمن نباخت خورده از سمت دوست، حرامت زبانی که میراث اوست. تو که از هتک اسطوره ها بیغمی، نشاید که نامت نهند آدم.